Hello everybody, I hope you're doing great. In today's video, I'm gonna teach you what is the word fact and where can we use it in real conversation. سلام به همه، امیدوارم کارتان خوب باشه و در این ویدیو میخوایم که برایتان آموزش بدم که کلمه فکت چیست و از این کلمه در کجا ما در گفتگوهای واقعی استفاده میکنیم. اگر تا حالا به کانال من سابسکرایب نکردید، لطفاً با زدن دکمه سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله را حتما بزنید و محض اینکه ویدیو جدید از طرف من منتشر میشود میتوانید مطلع شد و از دیدن آن لذت ببرید. دوستان عزیز، شما کلمه فکر را از زبان انگلیسی زبان‌ها در فیلم‌ها زیاد شنیده اید. آیا تا هنوز از خود سوال پرسیده اید که معنای واقعی و کاربردی کلمه فکر چیست که انگلیسی زبان‌ها اینقدر زیاد استفاده می‌کند؟ اگر واقعا می‌خواید که معنای کلمه فکر را بفهمید و موارد استفاده آن را در زندگی روزمره بفهمید، این ویدیو را تا آخر تماشا کنید. فاکینگ به معنای بسیار، خیلی و یا لعنتی معنا می‌دهد. مثال: He is fucking stupid. او خیلی احمق است یا او خیلی کودن یا نادان است. fucking در اینجا خیلی یا زیاد معنا می‌دهد. The second example، مثال دوم: Why did you buy me this fucking car؟ تو چرا این موتر لعنتی را برای من خریدی؟ در این جمله fucking لعنتی معنا می‌دهد. The fact نشان دهنده خشم، تعجب و یا پریشانی است. Examples، مثال ها: stand up به معنای اینکه بلند شو. این جمله در حالت عادی بیان شده. اگر ما بخوایم که جمله را با خشم بیان کنیم، این رقم میگیم که stand the fuck up. با طرز بیان هم بستگی داره. گاهی جملاتی که شما با تعجب بیان میکنین یا با خشم بیان میکنین بستگی به تون صدای شما داره که چه قسم بیان میکنین. stand the fuck up. مثال بعدی: Who the fuck is that به معنای این که آن کی است. What the fuck has happened؟ چه اتفاق افتاده است؟ What the fuck are you talking؟ تو چی غلط میکنی یا تو چی بد میکنی، تو چی میگی؟ fuck به معنای لعنت. fuck I lost it. لعنت، من گمش کردم. fuck I have failed in the exam. لعنت، من در امتحان ناکام شدم. To fuck up به معنای گند زدن و یا اشتباه بزرگ کردن. مثال: He fucked up when he lied to his father. او اشتباه بزرگ کرد موقعی که به پدرش دروغ گفت. You fuck up if you're not learning English. اگر شما انگلیسی نمیخوانید، اشتباه بزرگ میکنید. To fuck someone up به معنای کسی را لطکوب کردن و یا کتک زدن. He fucked his classmate up yesterday. او دیروز همکلاسیش را لطکوب کرد. The police fucked a criminal up last night. دیشب پلیس یک مجرم را لطکوب کرد. To fuck something up به معنای این که چیزی را خراب کردن. He fucked my car up. او موترم را خراب کرد. Who fucked my mobile up؟ کی موبایلم را خراب کرده است؟ fuck up به معنای آدم ناموفق، به درد نخور و یا تنبل. He is a fuck up. He plays game all the day and has no job. او یک آدم به درد نخور یا تنبل است. تمام روز را گیم بازی میکند و هیچ وظیفه‌ای هم ندارد. Don't be fuck up. یک آدم تنبل و به درد نخور نباش. fuck off به معنی این که برو گم شو. fuck off I don't want to see you. برو گم شو، من نمیخوام که شما رو ببینم. fuck off you are a fuck up. برو گم شو، تو یک آدمی به درد نخوری. fucked up دارای سه معنا می باشه. خیلی مست، یک معنایشان خیلی مست است. معنای دیگهش به هم ریخته و معنای دیگرش غیر عادلانه. He was fucked up last night. او دیشب خیلی مست بود. His life is totally fucked up. زندگی او در کل به هم ریخته است. This is too fucked up. He is going to prison even though he didn't do anything wrong. این خیلی غیر عادلانه است. با اینکه او هیچ اشتباهی نکرده زندان می رود. To fuck around به معنای وقت تلف کردن و معنای دیگرش هم با مردم زیاد خوابیدن است. They just fuck around instead of doing their work.
آنها به جای اینکه کارشان را انجام بدهد فقط وقتشان را تلف میکند. The horse fuck around with a lot of people. فاحشه ها با افراد زیادی میخوابند. To give a fuck. To give a fuck به معنای اهمیت دادن است. I don't give a fuck what he told you. من اهمیت نمیدهم که برای تو چی گفته است. To fuck with. To fuck with به معنای سر به سر کسی گذاشتن و یا از چیز لذت بردن و یا چیزی را خیلی زیاد دوست داشتن معنا میدهد. Don't fuck with me. سر به سرم نگذار. I fuck with his poems. من از اشعار او لذت میبرم. That's the end of today's video. Keep practicing and if you have any question just ask in the comment. ویدیو امروز ما اینجا به پایان میرسه. تمرین را زیاد نبرین. اگر کدام سوال دارین در کامنت بپرسین. خدایا رو نگهدار.